مراقب دزدای وقت باشید. من اینا رو لیست کردم براتون میگم. کار شیطونم گفتیم دزدیدن چیه؟ وقت. مثلا شیطون سارقه. مهمترین دزدان وقت عبارتند از نداشتن سؤال امنیه. سؤال هدف اصلی هستی و زندگی امنیه، اون چیزایی که میخوایم برسیم به سؤال. حضرت موسی امنیه هاش چی بود؟ رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی واجعل لی وزیرا من اهلی هارون اخی. اینا رو که میخواست، اینا خواست داشت. همه اینا رو برای چی میخواست؟ لک یا الله، برای تو. اینا رو میخوام که بتونم دین تو رو گسترش بدم. اونش سوال. اصلا برای چی زندگی داری میکنی؟ یه سوال خیلی ناجوری از هر کی میپرسی آچمز میشه. آقا میخوام دکترا بگیرم. که چی بشی؟ میگه آقا استاد دانشگاه بشم. آقا بعدش چی؟ خیلی حال میده آقا استاد دانشگاهی اینجوری میاد دنبال من. بحثش نمیاد. تو دنبال عقده نداری، ملت دنبالت بودن نمره بخوام. داشتن عادات غلط. عادت غلط زیاد خوابیدن، عادت غلط زیاد خوردن، عادت غلط زیاد برای قضای حاجت در دستشویی ماندن. اینا عادت غلطه دیگه، وقتشو داره تلف میکنه. مورد بعدی بی‌نظمیه. طرف هیچ چیز سر جاش نیست، گفتیم این عادت غلط بی‌نظمی باید نظم داشته باشه. کجا خیلی از این عادت ها میشکنه؟ مثلا سربازی خیلی جای خوبیه، بهترین فرصتی طرف آدم بشه. قدیما طرف میرفت سربازی برمیگشت بهش زن میدادن. بی برنامگی، خواب زیاد، ماشاءالله مبتلا به همه. کسی که خوابشون زیاده، این پزشکای سنتی میگن برید طب سنتی میگن حجامت کنید. واقعا هم اثرگذاره. من خودم تشخیص دادم، خوابم زیاد بود، رفتم حجامت کردم، سر حال شدم. مکالمات اضافی و غیر ضروری و پرحرفی، همین زبونه بخش عمده از وقت ما رو میگیره. مکالماتتون رو کوتاه کنید. این دزدای وقت من حساب شده دارم عرض میکنم. هدف داشته باشید از صحبت. سوالات بیجا تو مکالمات بخش عمدهش مال سوالات بیجاه، یعنی بیکار میشه. خب دیگه چه خبر؟ عدم واگذاری امور به دیگران یکی از دلایلش. طرف همه کارا رو میخواد خودش انجام بده، تخصص نداره، هم وقت خودشو میگیره هم وقت چی؟ بقیه رو میگیره. عدم مشورت با افراد خبره، استشاره. طرف اهل استشاره نیست. آقا من میخوام این کار رو انجام بدم، نیم ساعت وقت میذاره برای مشاوره، عوضش بابت این 30 دقیقه 30 سال از عمرتو خراب نمیکنه. تلویزیون که از قاتلای وقتها. البته این آمار مال زمانی بودی که اینترنت زیاد وارد نشده بوده. الان از بحث تلویزیون کم شده و فضای اینترنتی و سایبری خیلی وقتگیر شده. یعنی وقت میذاره برای چت کردن تو فیسبوک، رفتن نظرات اینا اونو خوندن، واقعا طرفدار وقت خودش رو تلف میکنه. شرکت تو جلسات اضافی، مباحث غیر ضروری و بعضا مفسد. آقا نشستن 4 نفر توی زنگ تفریح یه جای بین 2 تا کلاسه، دارن غیبت میکنن. اصلا من حرفم نیست همش کتاب دستتون باشه و فلان، نه با تفریح کنید. اصلا بچه تو زنگ تفریح بپره بالا پایین، بشین تو جلسات بیخود. آقا تو این جلسات و گرده ها نمونید. قدرت بلند شدن داشته باشید، قدرت کندن از اون تعلقاتی که میخواد پیش رفیقت باشه. بلند شو، برو، کار زندگی داری. دیدارهای بدون برنامه و مراجعات نابهنگامتون همه رو کات کنید، حتی المقدور. اگه ما از کار واجبه، یه مهمان ناخوانده بحثش فرق کنه. پرداختن به اهداف جزئی و غیر مهم، کارهای بی خودتون رو بذارید کنار. باید اولویت بندی کنید. قشنگ باید یه برگه کاغذ داشته باشید، بگید کارهای مهم من در طول روز: 1 عبادت، 2 تفریح، 3 استراحت، 4 کار، پول درآوردن واسه زن و بچه. اینا رو مثل بقیه چیزا میشه کارهای غیر مهم. بعد اونا رو تا جایی که میتونید بزنید به کاری که دوست دارید، علاقه دارید، لذت میخواد ببرید از زندگیتون. اصلا قرار نیست زندگی خشک و سخت داشته باشید توی بحثی وقتی میخواد مدیریت بکنید زمانتون. اصلا این نیست. اهدافتون رو باید مشخص کنید، جزئی و غیر مهم رو بذارید کنار. زمان صرف غذا یکی از زمانهای مرده ماست واقعا. آقا دارم غذا میخورم، تبدیلش کنم به یک جلسه چی؟ صله ارحام. این سعی کنم غذا خوردنم بذارم با خانواده انجام بدم. همه اینا راه داره تو اسلام، تو دینمون. همه اینا رو گفتن به خداست. گفتگوهای خصوصی دوستانه رو شورش در اومده، کلا 60-70% اضافی بریزید همه اینا رو دور. مطالعه کتب و مجلات غیر مفید. یه چیزی به شما بگم، بعضی فکر میکنن من نوعی من خیلی کتاب میخونم. اصلا اینطور نیست. من کتاب اندازه میخونم و کتاب مفید میخونم. یعنی کتاب باید بدونم چه کتابیه، سفارش شده باشه، حساب کار دستش، بعد همه کتابم بعضا نمیخونم بهتون بگم.
کتاب هست باز میکنم فهرستش نگاه میکنم، میگم نسبت به این مطلبش آگاهی کامل دارم، این تیکه 10 صفحه‌شو میخونم. کتاب بوده من فقط یه صفحه‌شو خوندم، به خدا قسم. به اس ام اس خوندنای بیخود، اس ام اس هایی که به من میدید اونایی که تبریک داره مثلا دم عید و فلانه، یکیشو میخونم، بقیه‌اش دیگه میدونم تکراری بشه نگاه نمیکنم. بعضی میگن اما آخر اس ام اس اون برات مطلب مهمی نوشته بودی، میگم شرمنده‌ام. شما فرض بکنید 10,000 نفر شماره منو داشته باشن، هر کدوم هوس کنه یه اس ام اس بدن، بعد همم انتظار دارن جوابشون رو بدی، انقدر متوقعن، انقدر بی انصافن. طرف سوالات شخصیشو از من میپرسه، سوالی که فقط کافیه سرچ ساده تو اینترنت انجام بدی میاره، بعد جواب نمیدی، شاکی، مغروری، فلانی، به همون میگم من بعد کل عمرمو بذارم تایپ کنم فقط. مگه بیکارم؟ و خودتو شاکی، تو چرا موضوع سخنرانیت افت کرده، تو چرا فلان، میگم نمیذاری وقت نمیکنم. تو این سوالو داری، باشه بذار بیام تو سایت بذارم همه استفاده کنن. وقتی ما گوشمون مشکل پیدا کردن قبل تلفن صحبت کردیم. وسواس و تکرار کارها. آقا یه چیز به شما بگم، آدم وسواس عبد ابلیسه، برده و بنده شیطونه. وسواس مثل یک کلافه که وقتی شیطان دستت بده این تناب همیشه بکشی، ته تناب دوباره گره زده یواشکی به سر تناب. عدم دقت تو انتخاب ابزار کارآمد برای رسیدن به هدف. چون بلد نیستیم ابزار درست برای رسیدن به هدفمون انتخاب بکنیم، زمان رو از دست میدیم. حکایتون نجار است دیگه. نجار دیدن ارهش کند شده داره همینجوری اره میکنه، من گفتم بخور اره تو تیز کن، گفت وقت ندارم. انتخاب راههای دور و نامناسب، چه راه زمینی چه حتی راه در هدف رسیدن بگیره لقمه رو دور سرش میچرخونه، یک توهمات، یه چیز کار راحت و ساده رو اینقدر سختش میکنه که اصلا مات میمونیم. عدم محاسبه هزینه فایده برخی از کارها. آقا من رائفی بیام مثلا فرض بکنی یه تخصصی دارم، یه پزشکم، هر ویزیتی که من دارم انجام میدم مثلا 30,000 تومان میگیرم. تو این تایم من میتونم مثلا نصف روزی که میخوام بزنم 10 نفر ببینم، 300,000 تومان درآمد دارم، بعد خودم برم دلار بردارم شروع کنم نصف روزم بگیرم 4 تا دره بزنم. خب من 20 تومن میدم، هم از من بهتر میزنه، هم وقتم تلف نشده، دقیق تر کار انجام میشه، یه نونی هم به اون رسوندم، به سود خودم هم هست. رفت آمدهای غیر مفیدتون رو کم کنید، دزد هزینه است. میاد خونه یادم رفت، دوباره میگه یادم رفت. برای چی؟ برای اینکه نمی‌نویسی که قشنگ لیست داشته باشه. خب آقا اینو داری تیک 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 تموم شد، یه بار میره میاد. سپردن کارو به بقیه یکی از روش‌هاست دیگه. اینجا دزد وقت تو این رفت آمدهای بیخود از دست نمیدم. تسویف از اون دزدای حرفه‌ایه، کارو به فردا انداختن، حالا فردا اینو انجام. شتاب زدگی تو کارها، عجله داره، خوب برنامه‌ریزی نمی‌کنه، وسایل آماده نمی‌کنه، خراب می‌کنه، چیزو داغون می‌کنه. میگم نه عجله نکن، دیر رسیدن بهتر از هرگز نرسیدن. چرا عجله می‌کنه تصادف می‌کنه. دخالت‌های غیر لازم در کارهای دیگران، فضول و رعایات، همه کار داره. دغدغه‌های منفی، مشغولیت‌های ذهنی باطلی که دیگه از دزدای وقته. ول کنید دیگه. بعضیا اصلا مته به خشخاش می‌ذارن، به همه چی باید حتما فکر کنه، وقت تو تلف نکن بابت اینا. دغدغه‌های منفی که اصلا بیخوده. الان برف اومد دیگه برف اومده دیگه چیکار کنیم؟ ما دیگه نمیرسیم. خب من نمیرسیم، خب تاش نمیرسیم. این سوال اساسی هستی بهتون گفتم چیه؟ که چی؟ به خدا خیلی مهمه، همه چی رو بپرسیم که چی؟ افسوس گذشته رو خوردن. چرا این طلاقو من داشتم؟ چرا این ازدواج رو انجام ندادم؟ چرا اینو من نخریدم؟ چرا این دانشگاه نخوندید؟ نشده. جز این که سوهان روحت بشه هیچ فایده‌ای نداره. توهم آینده رو زدن، امنیهای باطل. طرف میره تخیلاتی فکر میکنه، 5 ساعت یهو میارنش بیرون. هیچی. همین شرکت‌های هرمی. استدلال یکی دیگه از روش‌هاست که پدر در میاره. متزلزلت میکنه، میخوای یه تصمیمی رو بگیری، نه من نمیتونم. ناآشنایی و بی‌اعتمادی به توانایی خودمون. بعضی موقع ما توانایی خودمون اصلا نمیشناسیم. اگر بشناسیم خوب میتونیم بهره بری داشته باشیم. عدم شناخت امکانات دشنشت و خوشنشت. دشنشت یعنی دش یعنی بد، زد، خوش یعنی خوب. دشنام، دشمن، دشوار. دشنشت شرایطیه که برای شما اصلا شما دخیل نیستی، یهو پیش میاد. مثلا شما یه خونه خریدی، یه کنارش یه کارخونه میزنن، سر و صدای اون کارخونه باعث میشه قیمت خونه دیگه نصف شه. شرایط خوشنشت هم داریم. خونه خریدی، یه پارک میزنه کنارش، قیمت خونت میره بالا. رو درباسی داشتن با افراد دیگر و عدم توانی در نگفتن، این بسیاری از وقت ما رو ضایع میکنه. نمیتونه نه بگه، رو درباسی گیر میکنه. آقا من اصلا نمیتونم، به خدا اصلا خجالت میکشم. خیلی بده. خیلی راحت بگو نه نمیتونم، ببخشید. بعضی ما توضیح میدیم که چیکار دارم، به طرف مقابل چه ربطی داره؟
آقا والله من نمیتونم بیام، به خدا قسم میگم. مثلا قسما یعنی دروغگویی. همه زندگیشو توضیح میده. امیرالمومنین فرمود تا میتونی به دوستت محبت کن، تا میتونی اسرارتو بهش نگو. تمارض یکی از دلایل وقت کشی. بعضی دیگه خودشون بیخود دوست دارن، دیوانن، به مریضی میزنن. اوقات انتظار کشیدن یکی از وقتای کشته ماست. منتظر اتوبوسه، منتظر مترو، منتظر رفیقشه، کیرم زیاده. چرا؟ چون بدقولن. این اوقات انتظار کشیدن روش کار کنید. تو مترو بیکار نشینید. یه کتاب کوچیک، یه سخنرانی خوب، یه 4 تا کلمه انگلیسی حفظ کردن، خیلی از این کارا میشه کرد. بر عهده گرفتن کارهایی که تخصص در اون نداریم، گفتیم یکی دیگه از دلایل چیه؟ زمان کشیه. یکی از اصلی ترین موارد وقت کشی دزدای حرفه، نداشتن دفترچه یادداشت. جلسه با کسی داشته باشم ببینم نمینویسه، میفهم منو سر کار گذاشته. تکرارهای بیهوده یکی دیگه از دزدهای زمانه. مورد 39 50 بار یه سریالو میبینه. یه بنده خدای من میشناسم قیصر رو حفظ دیالوگاشو. تکرارهای بیهوده، سریالا رو دیگه فرداش با تکرارش هم ببینه. اخبار تکراری 50 بار گوش میکنه. مورد آخرم نداشتن برنامه برای شرایط بحرانی و غیر قابل پیش بینی. مثلا این که من یه دونه کتاب تو کیفم داشته باشم که همیشه دارم، توی گوشیت 4 تا سخنرانی ریختی، نشد اون چند تا کلمه انگلیسی که می‌خوای یاد بگیری گذاشتی، نشد نرم افزار قرآن داری، نشد دیگه دست و پات دیگه هیچ چیز دیگه، خیلی حال ذکر